ادمین دومینو کیه؟ شاید برای شما هم سوال شده باشه که ادمین دومینو کیه. وقتی که ما پیج دومینو رو باز می‌کنیم توی چند تا پست تصویر چند تا دختر رو داریم که احتمال میره یکی از اینا ادمین دومینو باشه که درست فکر می‌کنید. ولی من میخوام قطعی بهتون میگم که این شخص کیه و پیجش رو براتون پیدا کنم. پس قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه و کانال منو سابسکرایب کنید تا یه حمایتی هم از من کرده باشید. خب بریم سراغ ویدیو. ما وقتی وارد پیج دومینو میشیم با پست های مواجه میشیم که تصویر دختر زیاده، ولی با توجه به اینکه دومینو ادمین دهه 80 آورده ما بر اساس چهره حدس میزنیم که کدوم که از اینا متولد 1380 تا 1385. من وقتی که بیشتر تحقیق کردم این دختر رو دیدم که به ادمینی بیشتر میخورد و دهه 80 بود. رفتم تو فالوورای دومینو گشتم و دقیقاً با همون عکس پیجی رو پیدا کردم که حتی تو حاشیه هم نبود و کسی این پیج رو نمیشناخت. ایشون دقیقاً همون کسی بود که توی پست دومینو بود. پیجش بازه و به احتمال 90% این ادمین دومینوه. منبع معتبر دیگه این نیستش که شما مثلا بتونید حدس بزنید این ادمین دومینوه. ممنون که تا اینجای ویدیو تماشا کردید. اگر دوست دارید درباره موبایل خداوندگی کی هست و تصویرشو نشون بدم تو کامنت بهم بگید. سابسکرایب و لایک فراموش نشه. خیلی مخلصیم. خدا نگهدار.